آبجی فروش شمایی؟ قبل اومدن یه خبر میدادی؟ آره فکر کردم بهتره که تو رو سورپرایز کنم. برای همین بیخبر اومدم. سورپرایز. ولی اینجوری یهویی اومدن و سورپرایز نمیگن. خب پس بهش چی میگن؟ حمله. اگه تو فکر میکنی حمله است بهتره فکرتو عوض کنی. چیز دیگه ای نمیشه گفت. بزن، این قدش خیلی خوب بود. شهزاد میدونه که اومدین؟ نه اونم نمیدونه. وقتی بیاد میفهمه دیگه.